And we will meet a third figure. و شخصیت سومی رو ملاقات میکنیم اینجا. You might call this third figure the anointed messenger. و اینو میتونی بگی یک پیام آوری که مسح شده. I call this the anointed messenger of Jubilee. اینو من میگم پیام آور مسح شده زمان 50 روز سال 50. Chapter 61 is the central focus of this third section, and that's where we meet this anointed messenger of Jubilee. و 61 قسمت مرکزی این قسمت است و در 61 است که ما این شخص رو ملاقات میکنیم. But before we get to this anointed messenger, let's look just a few verses of the opening chapter 56. قبل از اینکه ما اینو ملاقات کنیم بیایم یه قسمتی از 56 رو بخونیم با هم. In 56 verses 1 and 2, we see instructions to live a righteous life. از 56 1 تا 2 ما یک مقدمه‌ای داریم برای معرفی یک پادشاه با انصاف عادل. So let's read 56 1 and 2. 56 1 و 2 رو میخونیم. خداوند چنین میگوید: انصاف را نگاه داشته، عدالت را جاری نمایید، زیرا که آمدن نجات من و منکشف شدن عدالت من نزدیک است. خوشا به حال انسانی که این را به جا آورد و بنی آدمی که به این متمسک گردد، که سبت را نگاه داشته آن را بی حرمت نکند و دست خویش را از هر عمل بد باز دارد. In this section we'll read about keeping the Sabbath. در این قسمت ما داریم میخونیم که چجوری سبت رو باید نگه داریم. Now that probably wasn't happening in Babylon. این احتمال خیلی زیاد در بابل به انجام نمیرسید. So some of the things described in this section feel like they're talking about life after the return that isn't quite what they had hoped it would be. و احتمال داره که این قسمت آدم فکر میکنه که احتمالاً داره در مورد زمانی صحبت میکنه که اینا دیگه بر میگردن. But also keep in mind when the references come in Isaiah in the third section to keeping the Sabbath, it's more of a symbol for faithfulness to God. و وقتی که نگاه میکنیم میبینیم که موقع اشعیا این موضوع سبت میتونست به صورت سمبولیک باشه در ارتباط با وارد شدن به آرامش یا صلح خداوند. Isaiah is not teaching that if you keep the Sabbath, then you will be saved and delivered, and if you don't, you'll be judged. اشعیا این درس رو نمیده که شما باید سبت رو نگه دارید و اگر سبت رو نگه ندارید قضاوت میشید و نجاتتون از دست میدید. He's using the word Sabbath as a symbol for the entirety of living a life faithfully in response to God. و از کلمه سبت به این موضوع استفاده میکنه که هر کسی که همیشه در زیر خواست خداوند، هدایت خداوند زندگی کنه همیشه در سبت خواهد بود. So these once again it begins with a call to righteous living. باز میخواد که ما زندگیمون زندگی با عدالت و انصافی باشه. But let's now read verses 3 through 8. 3 تا 8 یک نفر بلند بخونه. پس غریبی که با خداوند مقترن شده باشد تکلم نکند و نگوید که خداوند مرا از قوم خود جدا نموده است و خسی هم نگوید که اینک من درخت خشک هستم، زیرا خداوند درباره خسی‌هایی که سبت‌های مرا نگاه دارند و آنچه را که من خوش دارم اختیار نمایند و به عهد من متمسک گردند چنین میگوید که به ایشان در خانه خود و در اندرون دیوارهای خیش یادگاری و اسمی بهتر از پسران و دختران خواهم داد، اسمی جاودانی که منقطع نخواهد شد به ایشان خواهم بخشید. و غریبانی که با خداوند مقترن شده او را خدمت نمایند و اسم خداوند را دوست داشته بنده او بشوند، یعنی همه کسانی که سبت را نگاه داشته آن را بی حرمت نسازند و به عهد من متمسک شوند، ایشان را به کوه قدس خود خواهم آورد و ایشان را در خانه عبادت خود شادمان خواهم ساخت و قربانی‌های سوختنی و ذبایح ایشان بر مذبح من قبول خواهد شد، زیرا خانه من به خانه عبادت برای تمامی قوم‌ها مسمی خواهد شد. و خداوند یهوه که جمع کننده رانده شدگان اسرائیل است میگوید که بعد از این دیگران را با ایشان جمع خواهم کرد علاوه بر آنانی که از ایشان جمع شدند. Well,
This passage begins by describing two classes of people. این قسمت دو جور انسان رو داره معرفی میکنه. First, he mentions the foreigner, and he mentions the eunuch. داره صحبت میکنه در مورد غریبان و خارجی ها، همچنین صحبت داره میکنه در مورد خواجه ها. What do these two people have in common? چه چیزی این دوتا آدم با هم دیگه در ارتباط مشترک دارن؟ They would be excluded from the assembly of the people of God. هر جفت اینها نمیتونن وارد جامعه خداوند بشن. So the foreigner, we might think the same as the sojourner, the one who's not from us. وقتی که صحبت از غریبه میکنه، از یکی از ما نیست. But then the eunuch is one who, because of Deuteronomy 23, is also excluded from the assembly. و خواجه هم به خاطر تثنیه 23 نمیتونست وارد قوم بشه. What's being described here? چه چیزی رو در اینجا به ما توضیح میده؟ God is saying, don't consider yourselves separate because I'm bringing you in. خداوند میگه خودتو خارجی حساب نکن به بیرونی، چون من میخوام بیارمت وارد بشی. But note what he's saying, the foreigner who has joined himself to the Lord. داره صحبت میکنه در مورد خارجی یا غریبی که خودشو بس کرده در مقابل خداونده. The eunuch who keeps my Sabbath. میگه خواجه‌ای که سبت‌های مرا نگاه می‌دارد. Now, so to be clear, when Isaiah explains what it means to join himself to the Lord. و چیزی که داره میگه منظورش این هستش که میاد خودش رو به خداوند میرسونه. He loves the name of the Lord. دوست داره اسم خداوند رو. He keeps the Sabbath. سبت رو نگه می‌داره. He holds fast to my covenant. و عهد من رو متمسک میشه بهش. He ministers in the presence of the Lord. و خدمت میکنه در حضور خداوند. He loves the name of the Lord. دوست داره اسم خداوند رو. See, so this is a foreigner who's professed faith in Yahweh. حالا یه خارجی هستش که ایمان آورده به یهوه. So this is describing a new picture of what it means to be the people of God. این یک تصویر جدیدی هستش که به ما نشون میده که چطوری میشه ما جزو قوم خدا باشیم. But you will recognize this theme from the whole book of Isaiah. و شما این موضوع رو در کل کتاب اشعیا تا حالا دیده بودید. How many times have we seen this picture of all nations gathering together to go uphill to worship the Lord? چند بار این تصویر رو با هم خوندیم که همه امت‌ها با هم دیگه جمع خواهند شد و بر اون کوه روان خواهند شد تا خداوند رو برن بپرستن. And here he's clear that it's not only all ethnic nations. اینجا کاملا شفافه که فقط یک قوم خاصی اینجا نیستش. Here he's talking about eunuchs. داره صحبت میکنه در مورد خواجه ها. Doesn't matter what nationality you are, you think you're excluded because of what's happened to your body. و مهم نیست حتی قومت، حتی از نظر بدنی هم اتفاقی برات افتاده، تو باز جزو این قوم هستی. But when you're joined to the Lord, you're included in God's people. وقتی که شما با خداوند میرسی، وصل میشی، عضو قوم خداوندم هستی. So Isaiah, this is not new with Jesus. Isaiah is saying that all kinds of physical issues, ethnic issues, class issues don't matter. All that matters is faith in me. و چیزی که اشعیا داره میگه اینه که تمام اون مشکلات مختلفی که میتونه وجود باشه یا موانعی که میتونه وجود داشته باشه، مثلا از چه قبیله و چه قومی هستی، چه مشکل بدنی داری یا هر چیزی، اصلا مهم نیست، میتونی با ایمان بیای وارد قوم خداوند بشی. Paul teaches us there's neither Greek or Jew, male or female, barbarian, all is one in Christ. پولس به ما میگه که دیگه نه زنی وجود داره، نه مردی وجود داره، نه یونانی، نه غریب، نه سکیتی، همه اینا با هم دیگه یک هستن. God will gather all these kinds of people into his temple to worship him. خداوند همه این افراد رو جمع خواهد کرد توی معبد خودش که او رو بپرستن. Did you notice the end of verse 7? متوجه شدید آخر آیه 7 رو؟ My house shall be called a house of prayer. خانه من باید خانه عبادت خوانده بشه. Who's going to be in that house of prayer?
چه کسی تو اون خونه عبادت خواهد بود؟ All the nations. همه امت‌ها. Do you remember when Jesus quoted this verse? یادتون هست که عیسی مسیح کجا در مورد این آیه صحبت میکنه؟ When he goes to Yes. the temple to clean. Yes, I got that. That was the cleansing part. Yes. Jesus quotes this when he cleans the temple. از این نقل قول میکنه عیسی مسیح وقتی که معبد رو پاک میکنه، تمیز میکنه. And there are many reasons why Jesus is upset with the money changers and the religious leadership. در حال خیلی زیادی است که چرا عیسی مسیح عصبانی از دست اونهایی که اونجا کار میکنن و صرافی میکنن. But one of the reasons is that the intent of this house to be a house of prayer for all nations is now obscured by your money changing. و یکی از دلایلش که عیسی مسیح عصبانیه اینه که این خانه قرار بوده خانه عبادت همه امت‌ها باشه، ولی مانع بزرگی جلوش گذاشتن. فقط کسایی که پول دارن که میتونن برن پول رو چینج کنن میتونن وارد بشن. Now you know why you had to change money in the temple. شما میدونید چرا باید پول عوض میشد توی معبد؟ If you traveled for 500 kilometers, you couldn't bring your little goat with you, your sheep with you. اگه شما 500 کیلومتر مثلا مسافرت میکردی برای قربانی دادن، نمیتونستی مثلا بز یا گوسفند رو با خودت بیاری. So you sell your sheep and then you come buy a sheep in Jerusalem. پس تو میفروختی گوسفند تو، وقتی میمدی اورشلیم دوباره گوسفند دیگه میخریدی. So first you have to change your money to get the right currency. اول باید پولتو عوض میکردی تا پول اون کشور رو بگیری. And then you have to go bargain and get the right animal for your sacrifice. بعد میرفتی دنبال اینکه چونه بزنی و حیوانی که میخوای رو بخری. Have you ever been to the bazaar? حالا تو بازار بودین؟ چه اتفاقی میفته؟ They say one price, یکی میگه یه قیمت، but it's a different price. ولی قیمت چیز دیگه است. And then you discuss. از شما شروع That's میکنی too much, I'm a minute. چونه میزنی میگی نه من جای دیگه نمیخوام. You go through the bargaining process. میری برای چونه زدن. And you're always wondering, are they cheating me? همیشه هم تو فکر اینه که داره آیا سرم کلاه میذاره یا نه طرف. Now at the bazaar, that's fine. That's what a bazaar is. و تو بازار این اوکی، بازار اینجوری باید باشه. But what if the person at the bazaar is a priest? ولی اگه کسی که تو بازار هست کاهن باشه چی؟ What do you think about the priest? در مورد کاهن و خداش چی فکر میکنی؟ He's trying to cheat me. من داره منو گول میزنه، کلاه سرم میذاره. Okay? So Jesus says, you're supposed to come to my house and worship, and you're supposed to come and buy bread with no money. و عیسی مسیح میگه شما باید میومدید تو خانه من عبادت میکردید و باید اینجا بیایید نون بخرید بدون پول حتی. But it sure looks like the priests are getting all the money. ولی انگار که اون کاهن است که تمام پولا رو به جیب داره میزنه. And now when all these different kinds of people come to worship, all they can think about is, well, I cheated. و حالا این همه آدم که اومدن اونجا پرستش کنن، تنها چیزی که دارن فکر میکنن این که کلاه سرمون گذاشتن یا نه. You completely misunderstood the purpose of a temple. و کاملا اشتباه متوجه شدی هدف وجود یک معبد رو. My house is supposed to be a house of prayer for all nations. خانه من خانه‌ای باید می بود که خانه عبادت می بود برای تمامی امت‌ها. So we recognize Jesus was very familiar with what Isaiah was saying, and it affected the way he interacted with the Jewish people in his پس متوجه میشیم که اشعیا عیسی مسیح کاملا متوجه بود چی داره میگه در ارتباط با این چیزی که اشعیا اینجا میگه. So that's Isaiah 56. این اشعیا 56. I'll go ahead and jump into and begin the Jubilee message, the Jubilee messenger before our break here in a minute. قبل از اینکه بخوام برم برای بریک میخوام شروع کنم توضیح دادن پیامی که در ارتباط با سال پسندیده خداوند هست. But let's start by reading Isaiah 61 verses 1 to 3. بخوایم شروع کنیم با خوندن اشعیا 61 آیه های 1 تا 3. روح خداوند یهوه بر من است، زیرا خداوند مرا مسح کرده است تا مسکینان را بشارت دهم و مرا فرستاده تا شکست دلان را التیام بخشم و اسیران را به رستگاری و محبوسان را به آزادی ندا کنم
و تا از سال پسندیده خداوند و از یوم انتقام خدایمان ندا نمایم و جمعی ماتمیان را تسلی بخشم. تا قرار دهم برای ماتمیان صهیون و به ایشان ببخشم تاجی را به عوض خاکستر و روغن شادمانی را به عوض نوحه‌گری و ردای تسبیح را به جای روح کدورت، تا ایشان درختان عدالت و مغروس خداوند به جهت تمجید وی نامیده شوند. So here we meet the third figure, ما اینجا یک شخصیت سومی رو می‌بینیم the anointed messenger. و اون پیام‌آور مسح شده هستش. Because the Spirit of God has come upon him and given him this message to proclaim. به خاطر اینکه روح خداوند بر روی اون اومده و اون رو مسح کرده تا بتونه این پیام رو اعلام بکنه. But who's the message for? حالا پیام برای کیا هست؟ The poor, the brokenhearted, the captives. برای آدم‌های فقیر هستش، اونهایی که قلباشون شکسته، اونهایی که به اسارت رفتن. And what is he proclaiming? و چه چیزی رو اعلام میکنه؟ The year of the Lord's favor. از سال پسندیده خداوند. Now, one idea behind this year of the Lord's favor is that it's actually the Jubilee year. و یه ایده که هستش تو این ایده هستش که ما میگیم ایده سال گفتم 50 که بعد از اون موقع همه رو آزاد میکنن، سال یوبیل. Every 7 years there's a Sabbath year. هر 7 سال سر هر 7 سال سبت سالانه وجود داشت. Right, there's a Sabbath once a week, but every 7 years there's a Sabbath a year. چون هر هفته یک روز سبت، هر 7 سال هم یک سال سبت میشد توش. The people didn't work the land. و مردم روی مزرعه‌هاشون کار نمی‌کردن. They didn't sow and they didn't reap. و چیزی رو نمی‌کاشتن، چیزی هم برداشت نمی‌کردن. They let the land rest. اجازه میدادن که زمین استراحت کنه. They would forgive debts that people had against them, financial debts. و کسی هم اگه بهشون بدهکار بود اون بدهکاری رو هم به اصطلاح می‌بخشیدن. Every 7 Sabbath years there was an additional year called the Jubilee year. هر 7 تا 7 سال که 49 سال میشد، روز 50م یک سال خاصی میشد، سال 50م که اونو بهشون گفتن سال یوبیل. In addition to the Sabbath year principles, there were 2 other things. و به اون دو تا چیزهای دیگه اضافه میشد به کارهایی که معمولاً توی سالهای سبت انجام میدادن. There's one other thing. There was the return of land. و یکی که بود این بود که زمین رو برمیگردوندن. That is, if you had mortgaged or sold your land because you were in debt, it would be returned to you on the Jubilee year. اگر شما زمین ازت گرفته شده بود به خاطر بدهکاری که داشتی یا وام مسکن نگه داشتی، سال یوبیلی که میشد بهت برش میگردن، یعنی حسابتو صاف میکردن در اصل. Remember, this is a much simpler economy than a modern global economy. و حواستون باشه اینجا اقتصاد خیلی ساده تریه تو زمان باستان تا اقتصاد پیچیده الان. So the only big investment you had was your land. بزرگترین به اصطلاح سرمایه‌ای که داشتی تو زندگیت زمینت بود. So you could sell your land if you had a big financial problem. اگر مشکل مالی داشتی میتونستی زمینتو بفروشی. But on the Jubilee year, it was returned to you. ولی سال یوبیلی دوباره زمینتو بهت برمیگردوندن. Now, to be honest, this bothers me because I'm in America. من این منو اذیت میکنه چون من آمریکاییم. And we believe in the right of private property. و ما به این اعتقاد داریم که من باید زمین مال من باشه، دیگه باید همیشه مال من باشه. So if I buy land from you and 3 years later it's the Jubilee year, you get it back. من ازت یه زمینی بگیرم از تو و 3 سال بعد سال یوبیله باز دوباره برمیگرده. That's not fair. و این اصلا عدالت نیست. Well, let's think about this for a minute. ولی در مورد یکم فکر بکنیم اول. Why did God establish a Jubilee year? چرا خداوند سال یوبیل رو درست کرد؟ Did he establish it for the rich people? برای آدمای پولدار درست کرده بود اینو یوبیل رو؟ No. نه. There will always be poor people. همیشه آدم‌های فقیر خواهند بود. There's 1,000 reasons why people are poor. هزاران دلیل وجود داره که چرا مردم فقیرن. Some reasons, there was a drought that year and I lost all my crop.
و بعضی سال‌ها اینجوری بود که خشکسالی میشد، طرف تمام محصولش از دست میداد. There was a war and the Philistines raided my land and I didn't have any food and I lost all my investment. جنگ بود، از فلسطین آمدن و زمین منو گرفتن و همه چیز از دست رفت. But sometimes I'm lazy. ولی بعضی موقع به خاطر اینکه آدم تنبلی هستم. Sometimes I made poor choices and got into trouble. بعضی موقع به خاطر اینکه انتخابات اشتباهی تو زندگیم کردم و حالا به مشکل برخوردم. It doesn't matter which reason. فرق نمی‌کنه چه دلیلی. The Lord is saying, I will care for the poor by resetting the financial clock every 50 years. و خداوند میگه من از این طریق به فقیران کمک میکنم که انگار ساعت دوباره تنظیم میکنم که از نظر مالی باز بتونن رو پای خودشون وایسن. Because God is compassionate. به خاطر این خداوند رحمت داره. God is merciful. خداوند پر از رحمت هستش. So one thing that's helpful for us, one question that's helpful for us to ask is, how do we feel about this Jubilee year? حالا ما از خودمون باید سوال بکنیم چه احساسی میکنیم در مورد سال یوبیلی. And we'll get to this again when we look at Jesus quoting this passage. وقتی که ما به این میرسیم نگاه میکنیم میبینیم که عیسی مسیح هم از این متن نقل قول میکنه. But here's how it works. حالا اینجوری کار میکنه. Are you celebrating and happy when there's a Jubilee year? وقتی که سال یوبیلی میاد آیا شما شادید و دارید جشن میگیرید؟ Or are you grumpy and mad because someone took your money? و یا اینکه انقدر عصبانی هستی و اونق به خاطر اینکه یه نفر پولتو گرفت یا زمینتو ازت گرفت. Who gave you the land? چه کسی اولش به تو زمین رو داده بود؟ And we might buy and sell land. ما اعتبار داره با پول زمین بخریم بفروشیم. But who gave land to humanity? ولی چه کسی زمین رو به انسان‌ها داده؟ So even if I have a lot of land that produces a lot of crops, who sends the rain? و اگر تازه من خیلی زمین زیاد دارم که محصول زیاد میده چه کسی بارونشو میفرسته؟ Who thought up the idea of a seed? چه کسی ایده مثلا چی میگه بذر رو گذاشتش؟ God is creator. خداوند آفریننده است. And anytime we have abundance and prosperity, it's because God blessed us. هر وقت که ما زیادی داریم و برکت داریم به خاطر اینکه خداوند این برکت رو به ما داده. So if we don't rejoice in the Jubilee year, we're saying, oh, I'm rich because I'm smart and I'm capable. وقتی که ما جشن نمیگیریم سال یوبیلی رو به خاطر اینه که میگیم من باهوشم و من پول خودم بود چرا از دست دادم چیزی رو. But it also asks the question, how do I look at my brother? ولی سوال دیگه هم که میپرسه اینه که چه نگاهی دارم به برادرم میکنم. Is he my brother or is he my servant? آیا اون برادر منه یا خادم منه؟ If he's my brother, everything I have is his. اگر برادر من باشه هر چی که من دارم مال اون هم هست. We're all family, so my wealth is your wealth. ما هممون یک خانواده ایم پس پول من باید پول تو هم باشه. We share everything together. ما همه چیز با هم دیگه به اشتراک میگذاریم. But if you're my servant, I pay you your wages and send you away. ولی تو اگر خادم من هستی من فقط مزدتو میدم و میفرستمت بری. So in the Jubilee year, we're asking the question, how do we view the people around us? و در سال یوبیلی ما از خودمون این سوال رو میکنیم که آدم‌های دور و برمون رو چجوری بهشون نگاه میکنیم. Do we rejoice with those who rejoice? آیا ما شاد میشیم با اونهایی که شاد شدن؟ And these people who've been so poor, today we're blessed and all their debts were forgiven. Hallelujah! و میگیم این آدمایی که اینقدر فقیر بودن امروز برکت گرفتن و تمام بدهکاریاشون بخشیده شده پس هللویا. Or do we see them getting all this money and go? و میبینیم که بعضی نگاه میکنیم پولا رو میگیرن و میرن و میگیم پولی که میگیرم اینه زیاد میدن باید دقیقه شد. Excellent translation. There was someone who did that. کسی بود که این کار رو میکرد. It would be the older brother of the prodigal son. برادر بزرگتر پسر گم شده. His father celebrated when his sinful brother came home and he was angry. و پدرش جشن گرفت وقتی که اون برگشت خونه ولی اون خیلی عصبانی بود. Because he did not understand the heart of his father. برای اینکه قلب پدرش رو نتونست بشناسه.
So when we don't rejoice in the Jubilee year, we don't understand the heart of our Father. وقتی که ما جشن نگیریم سال یوبیلی رو به خاطر این هستش که قلب پدرمون رو نشناختیم. And you remember the surprise of the prodigal son, right? و متوجه شدین اونجا تو پسر گم شده چه سورپرایزی وجود داره. A man had 2 sons. مرد 2 تا پسر داشت. One was very sinful, یکی پر از گناه بود. but only one son repented. ولی یکی فقط توبه کرد. Who was left outside the house? کدوم بیرون از خونه موند؟ The older brother, برادر بزرگتر. right? Who understood the heart of the father? چه کدومشون قلب پدر رو بهتر فهمید؟ The sinful younger brother. گناهکاره و جوانتره. So whenever we don't understand the Jubilee year, we don't understand the heart of our Father. وقتی که ما متوجه نشیم سال یوبیلی رو قلب خدا رو متوجه نشیم.